بنده عارف الحسینی هستم از کشور مالزی. 22 سال دارم، مهندس هوافضا بودم. من واقعا خیلی توفیق داشتم. میتونیم اینطوری بشینم که راحت بشه. من اینطوری راحتم، اینطوری خیلی. آره. گفتم به مادرم من برم ایران، یک چیزی از ایران یاد بگیرم. بعد اینا گفتن که نه تو دیوانه شوخی و فلان فکر کردن که من شوخی کردم. واقعا میخوای بری ایران؟ گفتم بله. خب همون لحظه من گفتم بله، گریه کردم، گفتم خدا دعای ما رو قبول کرده. بعد الحمدلله آمدم ایران، طلبه شدم و الانم دانشجوام. از اول شیعه بودم. خب ولی من اون به خاطر توی مالزی شیعه شدن مردم توی مالزی ممنوع است. خب این یکی قانون است. خب توی مالزی چیزی عجیب و غریب زیاده. البته مالزی یک کشور بزرگترین کشور مسلمان جهانه. آنجا جمعیت تقریبا نزدیک 40 میلیون. وقتی که شما یک نفر را میشناسید اون کی هست، ارزشش میشناسید، حتما این ارزش رو ول نمی‌کنه. مثلا مثل شیعیان توی مالزی ما ارزش امام زمان رو می‌بینیم. میتونم میگم مردم خب توی ایران یک دعا هست برای بعد از نماز. خب خدایا تا انقلاب مهدی از نزد خمینی، همین دعا. توی مالزی ما همین دعا با زبان فارسی یعنی دعا میکنیم، چون زود امام زمان و حفظ کردن کشور، یعنی این انقلاب اسلامی ایران و این ارزش ها ما میبینیم. خب وقتی که ما میخوایم منتظر یک نفر بشه، خب آیا ما باید همون نشستن توی یک جا و منتظر اون میان؟ نه دیگه، ما باید آماده باشه برای اون. مثلا الان اگر شما میخواید منتظر امام زمان باشی، نه که فقط شما دعا میکنی، دست بلند میکنی اللهم عجل ولیک الفرج الهی امین، اینو کافی نیست. شما بعد از تمام اون دعا شما دنبال زندگی بره دیگه. این حرفه آمادگی برای امام زمان نداره. ما باید یک حرکت بکنی که ضمیر بسمل برای امام زمان رو درست کنی. الان تا قبل از که اون موقع امام زمان برسه اینجا، باید همه چیز همراه امام زمان باشه. خب اگر میخوای الان نشستی توی خانه، یک بشقاب غذا نمیاد پیش شما. خب الان اگر شما میخوای غذا بخوری، باید برو دنباله پول تلاش کن تا اون غذا پیدا بشه بخوره. و انشالله اگر باشه امام زمان رو میبینه، همونو میخوام بگم، هر چی توی دلم هست. گفتم که من دلم برای شما تنگ شده، من اینقدر دعا کردم برای شما، هر چی باشه اصلا نمیخوام بیارم، اصلا ول نمیکنم. همونه. بعد میخوام بگم مادرم هم سلام به شما هم میرسه. چون مادرم هم امام زمان از بچگی همیشه دعا فرج یاد بگیره، هر چی باشه صدقه به نیابت امام زمان، هر کاری میخوایم بکنه به نیابت امام زمان. این مادرم از کوچیکی یاد داده. انشالله به حق فاطمه زهرا همه شیعیان امام زمان آماده باشه برای ظهور امام زمان انشالله.